بسم الله الرحمن الرحیم. در این قسمت ما یک معادله را نشته کردیم و اسکنش کردیم و حال یک مشکل بسیار عمده دارم و نمیتونم این را در داخل MS Word تایپ کنم و اگر بخوایم تایپ کنم باید مهارت خاصی داشته باشیم تا این فرمول در بخش ایکویشن MS Word تایپ کنم. پس آیا میشه که بدون از اینکه من تایپ کنم این عکس به فرمول تبدیل کنم؟ و جوابش است بله. چگونه این کار صورت میگیره؟ شما عکسی از معادله خود دارین که از طریق موبایل یا اسکنر استفاده کنین، سپس داخل شوین داخل براوزر و در mathpix.com داخل شوین و لاگین شوین. در mathpix.com در بخش هوم شما بخش سنپ کلیک ماوس کنین. در این بخش گزینه اول ببینین create snap by image upload نشده است. کلیک ماوس کنین، سپس فایلی که شما اسکنش کردین انتخابش کرده و سپس در اوپن کلیک ماوس کنین. اینجاست که فایل با شما تبدیل به معادله میشه. حال که تبدیل به معادله شد نیاز هست که شما کپی بگیرین. پس میشه که در ایکویشن لاتیکس کپی بگیرین. انجام کپی اجرا شد. برنامه MS Word رو باز میکنیم. داخل MS Word لازم است که شما ایکویشن بیارین با کمک انسرت و سپس ایکویشن، چون فرمول شما لاتیکس هست و از اول لینیر هست به میاد دلیل لینیر سلکتش میکنم و فرمول خود با کمک هوم پیست استفاده میکنم و چون من میخوام باشم پروفشنال شود دوباره در ایکویشن در بخش کنورت دوباره پروفشنال سلکت میکنم. به این شکلی تانستیم که اون فرمولی که داخل یک ورق اسکن بود به عکس تبدیل کرد.